درود بر شما همراهان عزیز سرانه. The result of the vote is as follows. این لحظه است که 141 کشور جهان روز چهارشنبه 11 اسفند 1400 2 مارس 2022 در نشست ویژه مجمع عمومی سازمان ملل به قطعنامه‌ای در محکومیت روسیه به خاطر تجاوز به اوکراین رأی مثبت دادند و خواستار توقف حملات نیروهای روسیه به شهرهای اوکراین و عقب نشینی نیروها از خاک این کشور شدند. تنها 5 کشور یعنی کره شمالی، سوریه، بلاروس، اریتره و خود روسیه به این قطعنامه رأی منفی دادند. اما 35 کشور هم حاضر نشدند به این قطعنامه رأی مثبت بدند یا به اصطلاح به آن رأی ممتنع دادند. یکی از این کشورها جمهوری اسلامی بود. جمهوری اسلامی در حالی حاضر نشد تجاوز روسیه به اوکراین را محکوم کند که چند ساعت پیشتر علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی به دروغ مدعی شده بود که او و حکومتش با جنگ مخالف و خواستار صلح است. آمریکا اوکراین رو به این نقطه کشوند. میشه ما البته با جنگ و تخریب مخالفیم. هر جای دنیا. این حرف ثابت ماست. ما با کشته شدن مردم، با تخریب زیربناهای ملت‌ها، ما اینا رو تایید نمی‌کنیم. هر جای دنیا اتفاق بیفته. این حرف ثابت ماست. بله، ما البته با جنگ مخالفیم. هر جای دنیا اتفاق بیفتد به شرط آنکه کشور متجاوز اربابمان روسیه نباشد. در غیر این صورت مجبوریم سکوت کنیم. ما مثل غربی‌ها نیستیم که اگر چنونچه بمب رو روی سر کاروان عروسی در افغانستان بریزند و عروسیشون رو تبدیل به عزا بکنن، این مبارزه با تروریسمه، این جنایت نیست. اونا منطقشون اینجوریست دیگه. ما مثل اونها نیستیم که اگر چنانچه کاری در نقطه‌ای که مورد خاص ماست اتفاق بیفته، ما اون رو یه جور قضاوت کنیم، جای دیگه اتفاق بیفته جور دیگه قضاوت کنیم. ما اصلا مثل غربی ها نیستیم، بلکه صرفا به احترام اربابانمان در شرق حاضر نیستیم تجاوز روسیه به اوکراین را محکوم کنیم و در قبال کشتار و سرکوب سیستماتیک مسلمانان در چین و روسیه هم سکوت میکنیم. اما چگونه است که رهبر جمهوری اسلامی، کسی که خود را رهبر مسلمانان جهان و جانشین امام 12 شیعیان میداند، به این سادگی جلوی دوربین های تلویزیونی و در مقابل چشم میلیون ها نفر دروغ میگوید و مدعی میشود با جنگ و خونریزی مخالف است، اما همزمان به نمایندهش در نیویورک دستور میدهد به قطعنامه‌ای در محکومیت تجاوز روسیه به اوکراین رأی مثبت ندهد؟ آیا علی خامنه‌ای متوجه تغییر و تحولات در دنیا نیست و درک نمی‌کند که امروز دیگر تنها منبع اطلاع رسانی مردم ایران صدا و سیمای ملی تحت کنترل او نیست، بلکه رسانه‌های دیگری هم وجود دارند که دروغ‌ها و حرف‌های ضد و نقیض و عوام فریبانه‌اش را در کنار هم می‌گذارند و باعث رسوایی‌اش می‌شوند؟ قطعاً خامنه‌ای از این ماجرا به خوبی با خبر است و به همین خاطر هم نمایندگان انقلابیش در مجلس دست نشاندهش با همکاری دولت انقلابی دست نشاندهش همه انرژی و تمرکزشان را بر روی طرح محدودسازی دسترسی به فضای مجازی و شبکه‌های اجتماعی گذاشتند و مخالفان طرحشان را سگ و گرگ می‌نامند. کاهش سرعت اینترنت هم مانند مهرداد ویس کرمی، نماینده مجلس انقلابی، که در توییتی نوشته گرگ‌های مجازی و سگ‌های قلاده بلند غربگرا از قانونمندی فضای مجازی می‌ترسند و به همین خاطر با طرح صیانت مجلس مخالفند. اما این تعبیر نماینده انقلابی با انتقادات و اعتراضات همکاران خود او و حتی صدا و سیما روبرو شد. نمی‌تونیم از همین الان بیایم بگیم آقا هر کی مخالفه یا گرگه یا سگ قلاده بلند اصلا. نه ما نیومدیم این کارا، یعنی شما در اون خیلی این لفظایی که به کار رفته خیلی ناجور بوده. مهرداد ویس کرمی در توجیه توهینش در توییت دیگری نوشت سگهای قلاده بلند توهین نیست، بلکه تعبیری است که ریچارد المان، رئیس قدیم سازمان سیا، در مورد کسانی به کار میبرد که کورکورانه و بدون مزد و مواجب مقلد و مروج تفکر لیبرال دموکراسی آمریکایی هستند. بلند بودن قلاده به این معناست که نمی‌دانند با چند واسطه و نامحسوس کنترل می‌شوند.
البته مشکل اینجاست که برخلاف ادعای نمایندگی انقلابی و بیسواد مجلس که لقب دکتر را هم یدک می کشد، در طول 74 سالی که از عمر تأسیس آژانس اطلاعات مرکزی آمریکا موسوم به سیا می گذرد، هیچ فردی به نام ریچارد المان ریاست این نهاد را بر عهده نداشته و چند نفری هم که در دنیا ریچارد المان نام دارند، از جمله یک ریاضیدان، هیچ کدام درباره سگهای قلاده بلند حرفی نزدند. تنها چیزی که وجود دارد آن است که CIA زمانی برای مقابله با شوروی از آثار هنری ضد کمونیستی حمایت می‌کرده و این سیاست را سیاست قلاده بلند می‌نامیده. نمایندگی بی سواد انقلابی برای ماسمالی گندکاریش در گفتگویی با صدا و سیما مدعی شد که اظهار نظر او یک تعبیر علمی بوده و نقل قولی بوده از یک اندیشمند غربی. خب به نظرتون آقای ویس کرامی، آقای ویس کرامی، من تعبیر علمی به کار بردم از قول یکی از اندیشمندان غربی تحت عنوان سکای قلاد بلند غربگرا. آقا بذاریم با هم یک کمی جزئی تر پیش بریم. یکی این که حالا رئیس سابق CIA رو شما مثال زدیم به عنوان کسی که این جمله رو ازش نقل کردین. آقا ما که اخلاق مداری و دیگه بالاخره کارکردهای اخلاقی و مجازیمونو که از رئیس سابق سیا قاعدتا نباید یاد بگیریم، که باید قاعدتا از مسئولین کشورمون آموزش بگیریم، که یک نمایندهش رو شما هستیم به هر حال. و بعد یه نکته دیگه هست، ببینید یه طرحی که هنوز تصویب نشده، به هر حال در خود مجلس منتقدانی داره، مخالفانی داره، موافقانی داره، همین موافقان و مخالفان نماینده گروه هایی از مردم میشن در شهرهای مختلف که باز اونا موافقن مخالفن، بنابراین خیلی عادیه، خیلی مشخصه، یه چیز خیلی شفاف و معمولیه که یه طرحی که هنوز تصویب نشده هم موافق داشته باشه هم مخالف داشته باشه. حالا اینا باید یه جوری همدیگه رو قانع بکنن که در نهایت یا یه طرحی در هر زمینه یه طرحی تصویب بشه یا تصویب نشه. نمیتونیم از همین الان بیان بگیم آقا هر کی مخالفه یا گرگه یا سگ قلاده بلند اصلا. نه ما نیومدیم این کارا، یعنی شما در اون خیلی این لفظایی که به کار رفته خیلی ناجور بوده. آقای نوری رو گرفته بودید، من پیشنهاد میکنم به جای اینکه یک آقا اون یه برنامه دیگه بوده، اون یه برنامه دیگه در شبکه خبر، این الان یه برنامه دیگه است. گوش کنید لحظه، بفرمایید. ما دو دسته رو گفتیم اینا مخالفن. خب نگفتی مردمن که. خب این دو دسته مخالفا کیان؟ بله دو دسته، یکی که اونا هستن که میخوان سوء استفاده کنن از این فضا که معلومه کیا هستن، یه دسته هم اونایی بود. اون تعبیری که من به کار بردم تعبیری بود که یکی از این اندیشمندان غربی اینو به کار میبره. یعنی قبول ندارین که تعبیری که به کار بردین روی کرده خیلی منفی بله، ایجاد کرده؟ من که زاویه از زاویه علمی و یک زاویه به قول معروف آسیب شناسانه قضیه رو بررسی می کردم، اون تعبیر رو به عنوان یه قشر خاصی به کار بردم. آقای ویس کرمی الان یه سری از مخالفین این تر در مجلس کنار شما می شینن، مربع افکار غربی ها و لیبرال دموکراسی آمریکایی هستن. آقای ویس کرمی، سکای قلاده بلند. آقای ویس کرمی، بله بلا نبینید، عرض کنم خدمتتون که یه سری از مخالفین این طرح الان در مجلس کنار شما هستن. ما عرض کردم اینا نیستن که مخاطب ما. دارین قربالگری میکنید؟ چرا در توییتر فارسی که مخاطبانش همه ایرانیای خودمون هستن چرا پس اینجا نوشتین؟ شما بر جایی این رو نوشتین که دنبال کننده های صفحه شما هستن، همشهری های شما که نمایندهشون هستید نگاه میکنن، از سایر مردم کشور که به عنوان اینکه شما نماینده محترم مجلس شورای اسلامی هستین شما رو دنبال میکنن. بله خب مطلبی که اینجا نوشتین خب به همه اینا برمیگرده. من هم اصخایی میکنم، من کلیتای بعدی رو زدم که بگم منظورم یک به اصطلاح علمی بوده، ولی چون برداشت بعد ازش رو توضیح دادم، بعدش گفتم منظور ما مردم نیستن، مخالفین همه نیستن، یه گروه خاصی هستن. حتی آقای ویس کرمی یه تجربه خوبی هم برای خود شما شد که استخدام کلمات در فضای مجازی میتونه چه تبعاتی داشته باشه. بله، همه ما احتیاج به آموزش و یادگیری داریم دیگه. به همین خاطر هم از روکم فضای مجازی حتما
خیلی مهمه و حتما باید قانونمند بشه و آقا قانونمند بشه احتمالا اکانت شما ریپورت میکنن دیگه، نمیتونین موقع توییت بنویسین. سپاس از همراهی شما. لطفا فراموش نکنین سابسکرایب کنین و لینک مطالب ما رو برای دیگران هم ارسال کنین. اگه دوست دارین از ما حمایت مالی کنین، لطفا روی کلید جوین کلیک کنین. اگه از تلفن همراه استفاده میکنین، برای دیدن گزینه جوین باید آدرس کانال ما یعنی youtube.com/sarane2 رو توی براوزر باز کنین تا کلید جوین رو در سمت راست ببینین.